سلام مجدد. ادامه میدیم بخش گرامر درس 11 رو. گفتیم که جایگزینی پرونوم پرسونل در کمپلمان اندیرکت به چه صورته تو درس گذشته. برای جو از م یا ام اپوستروف استفاده میکنید، تو یا ت اپوستروف. ایل و ال دوتاش میشه لوی، نو وو ایل و ال جمع دوتاشون میشه لر. من اینا رو براتون ترجمه میکنم. ایل م تلفن، او مذکر به من زنگ میزنه، یعنی تلفن میکنه به من. je te parle، من با تو صحبت میکنم. j'aime Arthur، je lui écris، من اختیور رو دوست دارم، براش می نویسم. Éléonore est mon amie، je lui téléphone، Éléonore دوست من هست، من بهش زنگ میزنم. Cette veste nous plaît، plaît از فعل plaire خوش آمدن، مورد علاقه بودن میادش. این کت مورد علاقمون هست. Cette veste vous va bien، این کت بهتون میاد. Les enfants sont partis، بچه ها رفتند. parti از فعل partir میاد، رفتن. On leur téléphone، بهشون زنگ میزنیم. Leurs filles sont en vacances، دخترشون تعطیلاته. Ils leur écrivent، براشون می نویسند. خب اینجا نوشته à la première et à la deuxième personne du singulier et du pluriel, le pronom complément indirect a les mêmes formes que le pronom complément direct. برای شخص اول و شخص دوم مفرد و جمع، کمپلمان دیرکت ما همونطوری مثل کمپلمان اندیرکت ما هستش. یعنی فقط شخص سوم ایل ال و ایل ال، سوم مفرد و سوم جمعتون تغییر میکنه، فقط برای lui و برای leur. Seul les troisième personnes changent، فقط اشخاص سوم تغییر میکنن، lui au singulier et leur au pluriel. خب تو این بخش à la place du pronom personnel complément indirect، به جای کمپلمان اندیرکت پرونوم پرسونل وقتی که میخواین جایگزین بکنید که گفتیم که همیشه قبل از فعلتون میاد و اگر که یکی از این حرفای اضافه دو، avec، sans، pour، chez بیاد، me، te اینا تبدیل میشه به moi، toi. خب me و te تبدیل میشه به moi و toi و برای elle تبدیل میشه به elle دیگه، نمیشه lui. il lui میمونه و elle تبدیل میشه به elle در صورتی که یکی از این حروف اضافه قبل از چیزتون بیاد، کمپلمان اندیرکتتون بیاد. خب اینو براتون ترجمه کنم. En général, le pronom complément indirect se place avant le verbe comme le pronom direct. مثل توی پرونوم کمپلمان دیرکت که خونده بودیم میگه که همیشه به طور کلی پرونوم پرسونل شما قبل از فعلتون قرار میگیره. Cette robe plaît à votre fille. Cette robe plaît à votre fille؟ سوالیه. این پیرهن مورد علاقه دخترتون هست؟ Oui, elle lui plaît. lui به جای چی آمده؟ votre fille. چرا؟ برای که plaît فعلتونه، آ حرف اضافتونه که پشت سرش کمپلمان اندیرکت آمده. پس وقتی که میخواین پرونوم پرسونل بذارید، votre fille جایگزین میشه با lui و قبل از فعلتون میاد، بین فاعل و فعل.
Vous avez parlé à votre ami؟ Vous avez parlé à votre ami؟ با دوستتون صحبت کردید؟ Oui, je lui ai parlé. اینجا پس کمپوزه آمده. Je lui ai parlé. ai parlé پس کمپوزه فعل parler هستش. Je vais écrire à Sandrine. Je vais lui envoyer un petit mot. من برای ساندرین میرم بنویسم براش یه پیغام کوچیک میفرستم. Après les propositions de, avec, sans, pour, chez, etc. on emploie les formes suivantes. میگه بعد از حروف اضافه de, avec, sans, pour, chez این حالت ها رو استفاده میکنیم. به جای me میشه moi. Il habite chez moi. او خونه من زندگی میکنه. Annie parle de toi. Annie درباره تو صحبت میکنه. ببینید اینجا chez آمده de pour. J'ai trouvé du travail pour lui. من برای او کار پیدا کردم. Pour lui. Nous avons parlé d'elle. ما درباره او صحبت کردیم. Les enfants sortent avec nous. بچه ها با ما میان بیرون. Il va partir avec vous. او با شما میره. Tu travailles avec eux. تو با اونها کار میکنی. Ils sont partis sans elle. اونها بدون اونها رفتن. آنها یه مذکر بدون آنها یه مؤنث رفتن. دقت کنید که برای je بعد از این حروف اضافه میشه moi. برای tu بعد از حروف اضافه میشه toi. برای il مذکر و او مذکر ببخشید il بعد از این حروف اضافه ها میشه lui. elle میشه elle. nous و vous همون nous و vous میمونه. برای il جمع میشه eux و برای elle جمع میشه elle. خب on emploie aussi les pronoms toniques après le que de la comparaison. وقتی که شما میخواین دو چیزهایی رو با هم دیگه مقایسه بکنید، وقتی که دارید مقایسه میکنید هم از این حالت استفاده میکنید. Nous avons autant de problèmes que. ما به اندازه اونها مشکل داریم. وقتی که هر جا که دارید مقایسه میکنید و از میارید توی جملتون یعنی که، باید که از این حالت استفاده بکنید. فکر کنم که توی این بخش نباید دیگه مشکلی داشته باشید، ولی اگر که سوالی داشتید هم روی تلگرام، روی اینستاگرام یا یوتیوب میتونید برای من پیغام بذارید. بریم سراغ تمریناش. Qu'est-ce que je dois faire؟ چه کاری باید انجام بدم؟ Donner des conseils comme dans l'exemple. مثل توی نمونه پیشنهاد بدید یا نظرتون رو بدید. Je voudrais rencontrer Françoise, mais je suis trop timide. من میخواهم با فرانسواز رو ملاقات کنم اما خیلی خجالتی هستم. Tu از فعل envoyer باید استفاده کنید. un petit mot. پس اینجا فعل envoyer رو صرف میکنید. Tu lui میشه برای فرانسواز. Tu lui envoies un petit mot. پس به جای اینکه میگه براش یه پیغام کوچیک میفرستی، یه پیام کوچیک میفرستی. Je voudrais prendre un rendez-vous chez le médecin. من میخواهم یه قرار ملاقات پیش دکتر بردارم. Tu lui téléphones. تو بهش زنگ میزنی. Je voudrais dire merci à mes amis français. من میخواهم تشکر کنم از دوستای فرانسویم. ببینید الان بعد از این حرف اضافه mes amis français میشه کمپلمان اندیرکت شما.
پس اینجا مزامی چون که جمع هستش باید که بیاین چیکار کنید؟ tu leur چون جمع هستش tu leur écris un petit mot. پس écrire هم صرف میشه tu leur écris un petit mot. Je voudrais parler à Coralie. میخوام با کورالی صحبت کنم. بعدش کورالی آمده، پس این میشه کمپلمان اندیرکت شما. میگید je voudrais parler à quelqu'un. پس quelqu'un کیه؟ من میخوام با یک کسی صحبت کنم. با یک کسی میشه کورالی، میشه کمپلمان اندیرکت شما و جایگزینیش چون که یک نفر مؤنثه میشه lui. درسته؟ tu lui parles au dîner. تو باهاش صحبت میکنی در زمان شام، یعنی سر شام میتونی باهاش صحبت کنی. Je voudrais travailler chez Informatix. Informatix اسم یه شرکت هستش. میگه من میخواهم کار کنم در مثلا پیش Informatix. Vous leur envoyez votre CV. یا vous lui envoyez votre CV. چون که انفورماتیکس یه شرکته در واقع باید leur بگیم دیگه. vous leur envoyez votre CV. رزومه کاریتون رو براشون بفرستید. Numéro 2. Écoutez et choisissez la bonne réponse. پس این یه تمرین شنیداریه، من براتون روی تلگرام هم میذارم. نوشته chez eux, avec eux, pour eux. باید که توی شنیداری این براتون توی تلگرام میذارم. میگه و شما باید که انتخاب کنید که گزینه درستی که توی این مکالمه میگه کدومش هست و انتخاب میکنید. chez eux, avec eux, pour eux. پیش اونها، با اونها. avec eux میشه با اونها و pour eux برای آنها. sans eux بدون اونها. pour eux برای اونها. avec eux با آنها. avec elle با آنهای مؤنث. d'elle از او. d'elle از اونها. après elle شماره 4. après elle بعد از او. avec elle با او. après elle با اونها. بعد از اونها ببخشید. avec lui با او مذکر یا مؤنث میشه. ببخشید با او مذکر. pour lui برای او مذکر. chez lui پیش یا خونه او مذکر. complétez avec les pronoms personnels. Numéro 3. 1. Cette veste va très bien, madame. Vous prenez میگه cette veste vous va très bien, madame. vous la prenez. چرا la prenez؟ به خاطر اینکه داریم درباره cette veste صحبت میکنیم. این کت بهتون میاد خانم، خیلی میاد خانم، برش میدارید vous la prenez. non merci, cette veste ne me plaît pas. ne me plaît pas. این نه مرسی، این کت مورد علاقه من نیست، پس میشه me. tu as envie de déjeuner avec au restaurant aujourd'hui. C'est une bonne idée, mais je vous invite. Tu as envie de déjeuner avec nous یا avec moi. avec moi au restaurant aujourd'hui. C'est une bonne idée, mais یا میتونید بگید je t'invite یا je vous invite. Madame, vous pouvez regarder. خانم میتونید نگاه کنید. Est-ce que quelque chose vous plaît؟ آیا چیزی مورد علاقتون هست؟ Cette robe، این پیرهن. Vous pouvez l'essayer. میتونید امتحانش بکنید. Les cabines sont derrière vous. کابین که لباس آدم عوض میکنه
پشت سر شما هستم. Tu habites chez tes parents؟ تو خونه والدینت زندگی میکنی؟ Non, je n'habite pas chez eux. chez بعدش میشه eux. خب J'ai une chambre chez une amie. من یه اتاق دارم خونه یه دوستم. Rien n'est facile. هیچی آسون نیست. Je suis amoureux de Corinne. من عاشق کورین هستم. Je lui écris tous les jours. من هر روز براش می نویسم. Je lui téléphone mais je ne l'intéresse pas. من بهش زنگ میزنم اما من مورد علاقش نیستم. Qu'est-ce que je dois faire؟ چیکار باید بکنم؟ خب اینم از این. بریم دنبال گرامر بعدی که آینده نزدیک رو باهاتون کار کنم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.